سلام دوستان، خسته نباشید. امروز میخوایم در تا فرایندی صحبت کنیم به نام کلو کو نیو جنسیس، یک فرایند مهم توی بیوشیمی که فهمش بسیار لازمه. این گلوکو داره میگه آقا گلوکوز، داره به گلوکوز اشاره میکنه. نیو همون نیو یعنی جدید، جنسیس یعنی تولید. پس معلوم فرایندیه که ما توش قرار گلوکوز تولید کنیم. چه جالب، انگار برعکس در واقع فرایند گلایکولایسیس هست. اینجا ما دیدیم گلوکوز تجزیه شد، رسید به پایروویت. حالا اینجا برعکسه، اینجا میخوایم به گلوکوز برسیم. حالا بریم با هم ببینیم. برای اینکه این فرآیند انجام بشه، ما میتونیم از لاکتیک اسید استفاده کنیم. لاکتیک اسید میتونیم از در واقع گلیسرول استفاده کنیم. این نداره. میتونیم از آمینو اسید استفاده کنیم و میتونیم از فری اسید یا همون اسید چرب استفاده کنیم و از اینا ما به گلوکوز برسیم. گلوکوز. بچه ها، گلوکونئوجنسیس برعکس گلایکولیسیس، اما توی سه مرحله فرق داره. حالا من اینجا گلایکولایسیس رو یه مرور میکنیم با هم، یه خلاصه ای ببینیم. توی فرآیند گلایکولایسیس ما گلوکوز رو داشتیم که گلوکوز تبدیل میشد به مولکولی به نام گلوکوز فاسفیت، گلوکوز 6 فاسفیت. گلوکوز 6 فاسفیت تبدیل میشد به فروکتوز 6 فاسفیت و این تبدیل میشد به فروکتوز 1,6 بیس فاسفیت و بعد این میشکست، تبدیل به دو تا مولکول میشد به نام دای هایدروکسی اسیتون فاسفیت و گلیسر آلدهاید 3 فاسفیت. خب یکم بیام پایین تر. بعد اینی که تک فسفاته بود، مولکول سه کربونه تک فسفاته بود، میشد دو فسفاته و تبدیل میشد به 1 و 3 بیس فوسفو گلیسرات. بعد این یه فوسفاتشو اینجا عدس میداد، به ATP میداد، ATP با اون فوسفاته میشد ATP و این میشد یک مولکول در واقع دو فوسفاته. ببخشید، تک فوسفاته، دو فوسفاته بود، میشد تک فوسفاته به نام 3 فوسفو گلیسرات. بعد اگه یادتون باشه آنزیم میوتیت رو داشتیم که این فسفات های کربون 3 میبرو کربون 2 و میشه 2 فسفو گلیسرات و بعد این تبدیل میشد به فسفو اینویل پیروویت. بیام پایین و اون آخری هم تبدیل میشد به عرشبت خدمت شما پایروویت، پای رو ویت. خب این بالا هم با هم دیدیم، گفتیم که خود دی اچ ای پی نمیتونه مستقیم ادامه بده این مسیر و بعد تبدیل بشه به این. این واکنش هم دو طرفه بود، یعنی این هم میتونه به اون تبدیل بشه. ببینید، واکنش گلوکونئوجنسیس
دقیقا برعکس، یعنی ما از پایرویت میرسیم به گلوکوز. یعنی مثلا این لاکتیک اسید، این گلایسرول، اینا تبدیل میشه به یک کدوم اینا که در نهایت ما به این گلوکوز برسیم. اما آنزیمایی که توی گلوکونئوجنسیس نقش دارن، اینا تقریبا میتونیم بگیم که مشابه آنزیمای همین فرآیند گلایکولیسیس هستن، ولی سه تاشون فرق داره. برای اینکه ما به گلوکونئوجنسیس برسیم، من میام این فلش ها رو چپکی میکنم، چون برعکس این فرایند برعکس هستش، قراره به گلوکوز برسیم. اینو چپکی کردم، الان همه رو براتون چپکی میکنم ببینید. خب یعنی اینطوریه. بیم پایین. اینم به این، اینم به این، اینم به این، اینم به این، اینم به این. بچه ها از نظر انزایم، سه تا انزایم اینجا هستش که توی گلایکولیسیس نبود. پس اینجا می نویسم که این نکته خیلی مهمه، مراحل، یا اینطوری بهتر بنویسم، آنزیم های مراحل یک، سه و ده متفاوت هستند. من این آنزیم اول که اینجا هگزوکاینز بود، دیگه هگزوکاینز نمیاد اینو تبدیل به این بکنه، این دیگه بر عهده هگزوکاینز نیست، یا آنزیم دیگه ای هستش، یا مرحله یک مرحله دو مرحله سه که در واقع آنزیم فوسفو فروکتوکاینز یک میومد. چرا قد شد قدم بریمون؟ خب اومد که میومد اینو به این تبدیل میکرد، دیگه اینجا نمیتونه این فروکتوز 1,6,20-فاسفیتو به این بالایی تبدیل کنه، یا این پایین مرحله ده که مرحله آخر بود آنزیم پایرویت کاینز میومد پایرویتو میکرد پپ، دیگه اینجا نمیتونه این کار انجام بده، ولی بقیهش مشترک. یعنی مثلا اینجا اگر چه میدونم یه آنزیم اینجا نقش داشت که این آنزیم در واقع آنزیم میوتیز بود، اینجا میتونه برعکسش هم انجام بده، فقط بجز مراحل 1، 3 و 10. پس هدف ما اینه که به گلوکوز برسیم. بریم ببینیم چه مدلی. ببینید پایرویت نمیتونه به پپ تبدیل بشه مستقیم. یعنی این فلش رو من الان میخوام پاک کنم، عقص کشیدم که اینو اینجا بگم. یعنی این واکنش فقط این مدلی انجام میشه، با رنگ مشکی انجام میدم. یعنی فقط پپ میتونه بشه پایرویت. فوسفوینال پایرویت میتونه تبدیل به پایرویت بشه، ولی برعکسش نه. خب منم گفتم توی گلوکونئوجنسیس الان پایرویت باید بشه گلوکوز، پس اینا باید به سمت بالا بره، ولی خب پایرویت نمیتونه تبدیل بشه به پپ. چیکار کنیم؟ اینجا یه بایپاس میزنیم، یک میانبر میزنیم که بتونیم این واکنش رو انجام بدیم. حالا میانبر ما چه مدلیه؟ الان میخوام بهت بگم. این پایرویت میاد وارد میتوکندری میشه. اینجا الان میتوکندری هم براتون میکشم. قشای بیرونی میتوکندری، اینم قشای داخلی، اینر ممبرین. اینم هست. ولی دیگه بغش نمیکشم. پایرویت میاد داخل در واقع میتوکندری به این حالت، و اگرم حالا یادتون باشه اینو احتمالاً بلدید، حالا من اون درس ندادم، کرپس و اکسرشی پیروات رو بهتون میگم.
پایرووت خب این مولکول سه کربنیه، ساختارشون بالا کشیدیم، میخواد وارد میتوکندری بشه، یه کربنش رو به شکل در واقع کربن دی اکسید دست میده، یعنی میشه دو کربنه، و وقتی این واکنش انجام میشه NAD مثبت تبدیل به NADH میشه. این واکنش اینجا در واقع انجام میشه، به یه مولکول دو کربنه میرسیم به نام اسیتیل. این مولکول دو کربنه کوانزیم A بهش اضافه میشه، کو A S H، و تبدیل میشه به این ساختار کو A S H که اسم دیگه‌اش هست اسیتیل اسیتیل کو A، همون اسیتیل کوانزیم A. اینم واکنش اکسیدی پیروات برش انجام میشه. خب اوکی، آقا کرپس داره میشه؟ نه وایسا صبر کن، عجل نکن، بهت میگم الان بهت میگم. خب حالا میخوام حالا کرپس هم جنبندی میکنم دیگه، ایراد نداره اونم جنبندی کنیم. اگه یادتون باشه توی کرپس اون مولکول اول ما که یک مولکول چهار کربونه هست اسمش سیتریت. الان اصل کوانزیم یک مولکول دو کربن است، دو تا کربن داره که به این وصل شده، اینم خودش کربن داره، اینو من دارم میگم، این میاد اضافه میشه اینجا، اضافه میشه به این، ببخشید چرا سیتریت نوشتم، سریع اصلاحش کنم، اگزالو استیت هستش، چرا سیتریت نوشتم، اگزالو استیت یا او ای ای، اگزالو استیت میاد با استیل کوانزیم ها ترکیب میشه، ولی هین اینکه داره ترکیب میشه کانزیم آ خدافزی میکنه، میره رفیق نیمه راهه، گذاشت رفت، ولی این به این وصل میشه، این میره. من پاک کنم خلوت چه کمی. خب یه ترکیب شیش کربن اینجا پدید میاد، این مدلی که اسم این هست سیتریت، و این سیتریت مرحله بعد تبدیل میشه به ایزو سیتریت که اینم در واقع اینطوری شیش کربن هستش، ایزو دیگه اسمش داریم، و بعدش این تبدیل میشه به مولکول پنج کربنه، ای یک کربن کو به شکل سه و دو آزاد شد. بیام پایین تر، حالا من کرپس رو کامل درس میدم. حالا این ترکیب پنج کربنه بازی کربن دی اکسیدی از دست میده، میشه ترکیب چهار کربنه که اسم این ترکیب چهار کربنه است آلفا کیتو گلوترید، و این تبدیل میشه به ترکیب چهار کربنه دیگه ای به نام سوکسینیل کو ای، این واسه تبدیل میشه به یک ترکیب چهار کربنه دیگه ای به نام ساکسینیت، و این تبدیل میشه به یک ترکیبی به نام فیومریت. چرا اول اسمشو ننوشتم؟ یه محبتر ببخشید اول شکلشو نکشیدم. یه چهار کربن دیگه به نام فیومریت این هم تبدیل میشه به ترکیب چهار کربن دیگه به نام ملیت. این ملیته خیلی مهمه، اصلا این روز قرمز بکشم چون در رابطه با این میخوایم صحبت کنیم. ملیت و بعد ملیت هم میشه اگزالو استات. این چرخه کرپس بود. خب حالا من اینو کامل میگم درس میدم. ببین پس سرنوشت پایروویت ما دیدیم که میتونه اکسیدیشی پیروات برش انجام بشه،
و بشه استیل کوه، استیل کوه هم وارد کرپس بشه. اوکی، هنوز من در رابطه با گلوکو نیاجنسی صحبت نکردم. اما ما یک آنزیمی داریم، یک آنزیمی داریم به نام پایرووییت کربوکسیلیز. پایرووییت کربوکسیلیز چیکار میکنه؟ این پایرووییت و این بالا میاد تبدیلش میکنه به این. خب پایرووییت ترکیب سه کربن است، اگزالو استیت ترکیب چهار کربنه هست. پس من چیکار کنم که پایرووییت بشه اگزالو استیت؟ یک کربن دی اکسید بعد وارد این واکنش کنم. کربن دی اکسید اگه من اضافه کنم به این پایرووییت میشه ترکیب چهار کربنه و تبدیل میشه به اگزالو استیت. آنزیمی که این کار انجام میده اسمش هست پایرووییت کربوکسیلیز. پایرووییت کربوکسیلیز. اگه قرار باشه آنزیم کربن دی اکسید جدا کنه میشه پایرووییت دیکربوکسیلیز، ولی این کربوکسیلیز یعنی داره اضافه میکنه. خب الان پس پایرووییت تبدیل شد به اگزالو استیت. بچه ها اگزالو استیت از میتوکنری نمیتونه خارج بشه، این متاسفانه از میتوکنری بیرون نمیاد. اینجا می‌نویسم که از میتوکنری خارج نمیشه. چون میخوام یه واکنش رو بهتون یاد بدم که از اگزالو استیت میتونیم این بایپس رو بزنیم، یعنی این مرحله رو که نمیتونیم به پپ برسیم به این پپه برسیم. ولی خب اگزالو استیت نمیتونه میتوکنری خارج بشه. چه اتفاقی رخ میده؟ ببینید این واکنش تبدیل ملیت به اگزالو استیتی واکنش دو طرف است، یعنی اگزالو استیت هم میتونه به ملیت تبدیل بشه، جفت اینا میتونه به هم تبدیل بشه. پایرووییت میاد تبدیل میشه به اگزالو استیت، اگزالو استیت هم تبدیل به ملیت میشه. حالا ملیت میتونه خارج بشه، حالا ملیت میتونه خارج بشه، این خارج میشه از میتوکنری، خارج میشه، این خارج میشه، بعد خارج میشه میاد وارد سایتوپلازم میشه. این هم مثل ملیت. ولی یه چیز خیلی جالب، وقتی وارد سایتوپلازم شد این ملیت تبدیل میشه به اگزالو استیت. اگزالو استیت، چون ببینید تو این فرآیند الان بهتون یاد میدم ما میتونیم اگزالو استیت رو غیر مستقیم به این پپ تبدیل کنیم، بعد پپ این واکنش های بالا رو اینطوری بره چپک. ولی خب اگزالو استیت نمیتونه میتوکنری خارج بشه، به خاطر این تبدیلش میکنیم به ملیت، ملیت خارج میشه و تبدیل میشه به اگزالو استیت. حالا آنزیما و ایناش هم بهتون میگم. این هست پس الان شد اگزالو استیت. حالا اگزالو استیت میتونه به پپ تبدیل بشه. من الان میتونم اگزالو چونطوری شد شیفت کو من الان میتونم اگزالو استیت رو به پپ تبدیل کنم. ای وای، الان میتونم این کار رو انجام بدم. ولی خب اگه یادتون باشه پپ یک مولکول سه کربونه بود، این پایرووییت یه مولکول سه کربونه بود. پپ یه فسفات همین بلاش داشت، ساختش رو بالا کشیدم. ولی این چهار کربونه هست و بعد چهار کنیم که این چهار کربونه چه سه کربونه؟ بله، یه کربون دیوکسید به شکل CO2 ازش قیچی میکنیم که اگزالو استیت بشه پایرووییت. چه آنزیمی کار انجام میده؟ آنزیم فسفو اینویل پایرووییت کربوکسیلیز فسفو اینویل پایرووییت کربوکسیلیز کاینیز.
کاینیز. از این ورم ساختار اگزالو استیت فسفات نداره. الان ساختارش رو براتون میکشم. فاقد فسفات. ولی خب پپ فسفات داره. این کربن وسطش فسفات داره، من براتون کشیده بودم. پس اینجا این اگزالو استیت که میخواد تبدیل بشه به پپ باید فسفات دارم بشه. یه فسفات هم تو این واکنش میاد و باعث فسفات دار شدن میشه، به خاطر اینه که میگیم فسفو اینول پایروویت پایروویت کارباکسیلیز کاینیز میاد در واقع فسفات دار میکنه. اینو ساختارش به این شکل هست. ببینید اولا که چهار کربونه، بیا این چهار کربونو بکشیم. خب این به OH وصله اینجا، اینجا هم که O هستش، اون ورش حالا چپکی یه O این بالا اینطوری، یه O هاش هم اینجا، این وسط هم اینطوری یه O داره. خیلی جالب ساختارش، نکنی اصلا توش این فسفات نداره. این فسفات چون توش نداره ما اینجا فسفات باید اضافه کنیم که بشه فسفو اینول پایروویت و یک کربون دیوکسید هم باید ازش قیچی کنیم. خب پس من الان تونستم به یه طریقی این واکنشی که چپکیش انجام نمیشد رو یه بایپس میانبری بزنم، میگم اوکی پایروویت تو نمیتونی تبدیل به پپ بشی، باشه مشکلی نیست، من میام اتای کربون دیوکسید میکنم که تو بیای بشی اگزالو استیت و اگزالو استیت باشه تو نمیتونی بری بیرون. اوکی نداره، اوکی مشکلی نداره، تبدیل میکنم به ملیت، ملیت تو میری بیرون، آره من میرم بیرون، ملیت میره بیرون، میگم خب ببین من اگزالو استیت تو میخواستم، تو نمیتونی مستقیم به فسفوینول پایروویت تبدیل بشی. ملیت میگه اوکی ما رو به همون رفیقمون برگرد و تبدیل میشه به این و اینم به تبدیل میشه به پپ. معلوم به اینجا رسیدم. حالا پپ میتونه به این برسه، میتونه به این برسه، میتونه به این برسه، میتونه به این تبدیل بشه توسط همون آنزیمای در واقع گلیکولیسیس که بهتون گفته بودم. به جز محله 3 و 10. 1 و 3 و 10. 10 رو که با هم دیدیم. پس این بایپاسی که برای 10 داشتیم رو با هم دیدیم. حالا 1 و 3 چطوری جبران میشه؟ اون الان میخوایم با هم ببینیم. آنزیمی که اینجا استفاده میشه دیگه متفاوت. پس اینجا آنزیمی که میاد گفتم یه محله 1 3 10 بزنیم اینجا بکشم ببینیم، یه محله 1، محله 2، یه محله 3. ده با هم دیدیم چطوری بایپس بزنیم. بریم ببینیم که 3 رو چیکار کنیم که فروکتوز 1.6 20 فسفیت رو تبدیل کنیم به فروکتوز 6 فسفیت. بچه اینجا یه آنزیم دیگه کار میکنه به نام فروکتوز 1.6. نکم بیرم این برتر فروکتوز 1.6 بیس فاسفتیز، مخفف نویسم فاسفتیز چون میخواد یه فسفاتو بکنه، کاینیز و فاسفتیز برخلاف همه. 1.6 بیس فاسفیته، این داریم یه فاسفتیز. خب یه فسفاتو میکنی 1.6 بیس فاسفیت میشه 6 فاسفیت. این آنزیمی که اینجا در واقع مراحل رو چپکی انجام میده به همین با نمکی و وقتی اینجا این واکنش انجام میشه خب یه فسفات آزاد میشه دیگه. ما یه ترکیب دو فسفات داریم، یه دیگه فسفات داره، یه فسفات آزاد شد. آقا ما الان این هم فهمیدیم. اوکی. الان به ما گفتی که مرحله 3 هم چطوری میتونیم انجام بدیم تا به گلوکوز برسیم. هدفمون دیگه به گلوکوز برسیم دیگه. اما میبینیم مرحله 1 ما آنزیمی نداریم که بیاد گلوکوز 6 فسفیت رو تبدیل به گلوکوز کنه اینجا به طور عادی. پس اینجا باز قفل میشه، این مرحله 1 قفل میشه. این قفل مرحله 1 رو ما چطور باز کنیم؟ اینجا میایم از شبکه آندوپلاسمی صاف کمک میگیریم، S-E-R. ببینید چقدر اینجا خفنه. اتفاقی که میافته اینه که این گلوکوز 6 فاسفیت وارد SER میشه
وارد اس ای آر میشه. توی اس ای آر ما یه آنزیم میدونیم به نام گلوکوز. گلوکوز 6 فاسفیت. فاسفیت جی فاسفیت نه فاسفتیز. فاسفتیز گلوکوز 6 فاسفتیز چی میگه؟ میگه من میام از این گلوکوزی که رو کربن 6ش فسفات داره فسفاتشو میکنم. بسیار عالی. پس این میاد اینجا توسط این آنزیم. اینا من پاک کنم براتون، کمی زشت شد. خب ببینید نشد نکنید. اینطوری میاد این آنزیم فسفاتشو اینطوری میکنه، این فسفات آزاد میشه. خب گلوکوز 6 فاسفیت فسفاتش بره میشه چی؟ میشه گلوکوز عادی. گلوکوز عادی چه گرفت؟ گلوکوز عادی شکل گرفت. حالا این گلوکوز عادی میاد از سلول مثلا میتونه خارج بشه. گلوکوز اینطوری میتونه بیاد بیرون. به همین باحالی اینم از گلوکون نئوجنسیس که با هم دیدیم چطوری میتونیم بایپس ایجاد کنیم که به گلوکوز برسیم. دیدیم خب پایرووید مستقیم به این تبدیل نشد، گفتیم اوکی قراره ما الان چپکی بریم بالا دیگه توی گلوکون نئوجنسیس به گلوکوز برسیم. اینم که نمیتونه تبدیل شه پپ، تبدیلش کردن به اوگزیلاستیت. اوگزیلاستیت باز خودش نمیتونه خارج بشه چون می‌خواستیم به پپ برسیم، پس بعد این خارج بشه. گفتم اوکی شما که دو طرفه ای مینم به ملیت، ملیت رفت بیرون، ملیت شد اوگزیلاستیت، اینم ساختار اوگزیلاستیت. اوگزیلاستیت توسط آنزیم پپسی کی یه سودا ازش قیچی شد، یه فسفات هم بهش اضافه شد، شد پپ. پپ شد 2 پی جی، شد 3 پی جی، شد این، شد این، شد این. اومد اینجا گفت اه دیگه باز نمیتونم بشم بالایی، آنزیم گلوکولایسیس نمیتونه این کارو انجام بده. میگیم ایراد نداره، یه آنزیم دیگه به نام فروکتوز 1,6,20 فاسفیت اومد. در واقع فروکتوز 1,6,20 فاسفیت رو کرد فروکتوز 6 فاسفیت. فروکتوز 6 فاسفیت توسط همون آنزیم در واقع گلوکولایسیس که همون آنزیم ایزامریز بود تبدیل شد به گلوکوز 6 فاسفیت. باز این نتنس بشه گلوکوز، هگزوکاینز یا گلوکوکاینز گفت من این انجام نمیدم. بردیم تو اس ای آر، آنزیمی که تو سطح اس ای آر بود اومد این فسفات رو جدا کرد، کرد گلوکوز، گلوکوز هم خداحافظ. خب حالا ما کمی در رابطه با گلوکونئوجنسیس صحبت کنیم. تا الان صحبت میکردیم ها، هرچند اینا رو باید اول میگفتم ولی خب الان دارم میگم. اول از همه این فرایند توی کبد انجام میشه و توی درق کلی. تو این دوتا انجام میشه، بقیه جا آنزیماشو ندارم و باعث میشه قند خون بره بالا، قند مقدار زیاد بشه. پس موقع هایی که شما قند خونت کمه، برای اینکه قند خون بره بالا گلوکونئوجنسیس انجام میشه که در واقع به قند برسی، اون کمبود قند خون جبران بشه. وقتی خیلی گشنه بمونی قند خون کم بشه، گلوکونئوجنسیس انجام میشه. حالا یه چند تا مسیر دیگه هم هست که مثلا ما از پروتئین، از اسید چرب اینا میتونیم به گلوکوز برسیم که الان اونا رو میخوام بگم. ببینید بذارید زومو بیشتر کنم. خب تریگلیسراید که میدونید دیگه این گلایسرول داره با 3 تا فری اسید یا همون اسید چرب، این وقتی دایجست بشه، گوارش بشه، به شما اون گلایسرول رو میده. اون گلایسرول رو میده
و به شما فتی اسید میده. اینو بذارید اینطوری بکشم، گلیسرول و فتی اسید. این فتی اسید طی فرایندی به نام بیتا اکسیدیشن تبدیل میشه به این ماده اینجا. کدوم ماده؟ الان بهت میگم. اکسیدیشن، بزنو پاک کنم. پس طی فرایند بیتا اکسیدیشن که در ابتدایش تو آینده صحبت میکنم، این فتی اسید میتونه تبدیل بشه به این آلفا کتو گلوترات، و این آلفا کتو گلوترات میتونه بیاد بشه سوکسینیل کوئید، سوکسینیت، فیومریت، ملیت، و باز دوباره این ملیت بیاد اینجا بشه اکسیدو اسیدات و ادامه ماجرا. این یه پاثوی. اما یه پاثوی دیگه هم برای گلیسرول داریم. گلیسرول میتونه اینو با یه رنگ دیگه نشون بدم. گلیسرول میتونه فسفات بگیره، فسفات دار بشه و تبدیل بشه به ماده به نام گلیسرول سفاسفیت. گلیسرول سفاسفیت. خب وقتی گلیسرول میخواد بشه گلیسرول سفاسفیت، پس باید بهش فسفات اضافه کنم، یعنی رو کربن شماره 3 فسفات میاد. پس یه آنزیم باید بیاد اینجا این فرآیند رو انجام بده که اسم اون آنزیم هست، ببخشید چیزی افتاد، اسمش هست گلیسرول کاینیز. گلیسرول کاینیز. گلیسرول کاینیز میاد این کار رو انجام میده و در واقع گلیسرول رو تبدیل میکنه به گلیسرول سفاسفیت. خب اوکی، حالا ما چطوری این رو ربطش بدیم به گلوکونئوجنسیس؟ اینطوری که الان میخوام بهت بگم. این میاد تبدیل میشه گلیسرول سفاسفیت به DHAP، دیهایدروژن استون فسفیت، تبدیل میشه به اون، تبدیل میشه به اون DHAP. DHAP هم که خب تبدیل میشه به این که گفتم این واکنش دو طرفه هستش، و گلیسرالدهید سفاسفیت اینجا میتونه ادامه مسیر رو بره، تبدیل بشه به این، این توسط این آنزیم به این و اینم از این. پس ما الان دیدیم که چطوری میتونیم از فری اسید و از گلیسرول به گلوکوز برسیم. الان دیدیم که تریگلیسیرید تجزیه بشه، دوچه فرنده لایپولایسیس بشه، این دوتا رو بده، هر کدوم این دوتا میتونه وارد یه چرخه این بشه و تهش این گلوکوز رو به ما بده. اینم بگم یه سری اسیدهای چرب داریم به نام آد فدی اسید، در حالت با اینا جلتر توضیح میدم. آد فری اسید که اون آد فری اسید هم میتونه بشه آلفا کتو گلوترات و ادامه این مسیر رو گلوکونئوجنسیس. حتی دوستان یه جایی رو اشتباه نوشتم، نه چرا، یه لحظه سوتی دادم اینو، من سریع اسلایدش کنم، تعجب کردم چرا همچین سوتی بزرگ رو من اینجا دادم، سابقه نداشته هیچ موقع، نمیدونم شاید یه هوا سرد شده اینطوری شده. اینجا این فلش که زدم که فری اسید بتا اکسیدیشن میشه آلفا کتو گلوترات، نمیدونم چرا همچین چیزی گفتم، اصلاح میکنم، میشه استیل کوئی، نمیدونم چرا پایین یا نشون دادم. توی فرایند بتا اکسیدیشن فتی اسید تبدیل میشه به استیل کوئی آلفا کتو گلوترات. دیگه چی بود اینجا گفتم؟ تبدیل میشه به این. پس اصلاح میکنم، فتی اسید تی بتا اکسیدیشن میشه استیل کوی، و استیل کوی باز دوباره میتونیم بیاید اینجا کرپس رو به این برسیم و ادامه اون واکنشا. پس الان شما میبینید که استیل کوی هم
انگار میتونه تبدیل بشه به گلوکوز، ولی باید بیاد اینجا تو این واکنش و اینا همین کار انجام بشه تا به اونجا برسیم. یعنی اینجا این فلش که کشیده بودم برای در واقع آچین فدی اسید بود که حالا اینو بهتون میگم. این تبدیل میشد به آلفا کتوگلوترید، نه فتی اسید عادی. خب حالا بریم ببینیم که آقا پروتئین چطوری میتونه وارد این متابولیسم بشه. این هم جالبه. پروتئین وقتی تجزیه بشه طی فراینده کاتابولیسم، ما میبینیم خب تبدیل میشه به آمینو اسید. این پروتئینی که مثلا اینطوری بوده تبدیل میشه به آمینو اسید. اینطوری آمینو اسید، یه سری از آمینو اسیدها میتونن وارد این چرخه بشن که اینا هم خدمتتون میگم. مثلا من الان فرض میکنم یک آمینو اسیدی مثل آلانین، آمینو اسید آلانین، آلانین، این بعد واکنش بده با یک کیتو اسید، با یک کیتو اسید. حالا این کیتو اسیدها خودشون انواع دارن ها، ولی اونی که معمولا اینجا بررسی میشه و میگن همون در واقع آلفا کیتو گلوتریت هستش. آلفا کیتو گلوتریت. بچه اینا با هم واکنش میدن وارد پاثوی میشن. بعد این واکنش خب یک آمینو اسید جدید شکل میگیره، یک آمینو اسید جدید شکل میگیره که معمولا آمینو اسید گلوتامیت هستش. گلوتامیت و این بالایی همینطوری تبدیل میشه به یا آمینو اسید با شکل جدید یا مودیفاید کیتو اسید که بهش میگیم مودیفاید کیتو اسید. حالا این مودیفاید کیتو اسید میتونه خودش وارد در واقع بذار درستش کنم تبدیل بشه به مثلا پایرووییت. این به خودش تبدیل بشه به پایرووییت. اینطوری این اتفاقی که میتونه در واقع رخ بده، میتونه تبدیل بشه به استیل کو ای، میتونه این بیا تبدیل بشه به استیل کو ای. بذارید درستش کنم. تا استیل کو ای این پایینی بوده، این استیل کو ای هستش. این خود استیل ها دیگه ما فلش رو زدیم نمیشه تغییرش رو زشت میشه. بذارید درستش کنم. خب الان درست شد. دیگه چی؟ دیگه ببینید این مودیفاید کیتو اسید میتونه تبدیل بشه به مثلا ایزوسیترات، میتونه تبدیل بشه به هر صورت خدمت شما آلفا کیتو گلوتریت، میتونه به اینم تبدیل بشه. خب وقتی که تبدیل بشه به ایزوسیترات یا آلفا کیتو گلوتریت، یعنی ما تو کربس از کربس هم باز دوباره همون چیزی که اینجا بهتون گفتم، میتونه در واقع این ملیت خارج بشه و باز دوباره وارد این چرخه بشه و برسیم به گلوکوز. اینجا من فقط چیزی رو اصلاح کنم، مثل اینکه یه ترکیب چهار کربونه زیادتر کشیدم، من درستش کنم. یکیش اینجا زیاد بود، درستش کنم. خب این که اینجا 6 کربونه بود، این میشه 5 کربونه، اینجا هم که نصف و دو خارج شد و اینجا هم تو تبدیل آلفا کیتوگلوتریت به سوکسینیل نصف و دو هم اینجا خارج میشه. الان درست شد، اونجا یه 4 کربونه لکه اضافه نوشته بودم.
اما هورمون هایی که به اصطلاح میان فرایند گلوکو نیوجنسیس رو تحریک میکنن چیانه که گلوکاگونه. اینجا براتون نویسم گلوکاگون. خب گلوکاگون میخواد چیکار کنه؟ میخواد قند خون رو بره بالا. خب توی گلوکو نیوجنسیس قند خون میره بالا دیگه. دیگه چه هورمونه قند خون بره بالا؟ نور اپینفرین. خود اپینفرین اینا قند خون رو زیاد میکنه. دیگه چی؟ هورمون کورتیزول قند خون رو زیاد میکنه. فایروید، هورمون تیروید میتونه گلوکونیوجنسیس رو زیاد کنه. حتی هورمون رشد، حتی هورمون رشد هم میتونه در واقع اثر تحریکی داشته باشه روی فرآیند گلوکونیوجنسیس. اما این جنبندی هم این اسلاید با هم ببینیم که گلوکونیوجنسیس تولید گلوکوز بود از پریکرسرز یا همون پیشساز های غیر کربوهیدراتی مثل لکتت، مثل لکتیت، مثل آمینو اسید، مثل در واقع گلایسرول. ببینید لاکتات از پیروات میمد دیگه، پیروات الکترون میگرفت میشد لاکتات. حالا این واکنش دو طرف است. لکتیت میتونه در واقع الکترونش رو دست بده و بشه پایروویت و باز دوباره پایروویت بیاد تبدیل بشه به اوگزالو استیت، اوگزالو استیت هم تبدیل بشه ملیت، ملیت بشه باز دوباره اوگزالو استیت، بعد آنزیم پپسی کی بیاد این اوگزالو استیت رو تبدیل کنه به پپ. پس لکتیت هم ما میتونیم به گلوکوز برسیم، فقط باید این تبدیل بشه پیروات و ادامه مسیر که بهتون گفتم. بچه علت این که گلوکونیوجنسیس داخل مایچای اسکلتی انجام نمیشه اینه که این آنزیم گلوکوز 6 فاسفتیز اونجا وجود نداره. اون آنزیمی بود که توی ER بود میومد این در واقع فسفات رو کربن شماره 6 هضم میکرد و تبدیل به گلوکوز میکرد. این توی ماهیچه ها نیست این آنزیم، خاطر این توی ماهیچه ما نداریم گلوکونیوجنسیس رو. توی در واقع ماهیچه قلبی، ماهیچه صاف و بافت چربی هم رخ نمیده، چون تو اینجا هم ما آنزیم فروکتوز 1.6 بیس فاسفتیز رو نداریم که میومد فروکتوز 1.6 فاسفید رو تبدیل به فروکتوز 6 فاسفید میکرد. این آنزیم هم اینجا نیستش و اینجا رخ نمیده. اینجا هم در واقع ما جایگزینا رو دیدیم، مثلا هگزوکاینز دیگه این کار انجام نمیده، گلوکوز 6 فاسفید 6 فاسفتیز این مرحله رو انجام میداد. اونجا هم به جای اینکه فوسفوفروکتوکاینز 1 که تو گلایکولایسیس بود بیاریم واکنش چپکی انجام بده نمیتونه. پس آنزیم فروکتوز 1.6 فاسفتیز این کار انجام میده. یا پایروویت کاینیز که میومد در واقع پپ رو تبدیل پایروویت میکرد تو گلوکونیوجنسیس نیست، بخاطر این آنزیم های دیگه مثل پایروویت کرباکسیلیز و همون در واقع آنزیم پپسیکی که بهتون گفتم اینجا میاد این کار انجام میده. اون تبدیل اوگزالو استیت به پپ بود که بهتون نشونم توسط آنزیم پپسیکی انجام میشد. بعد گفتم این 4 کربن از فسفات نداره، سه کربن فسفات داره. اینجا منبع تأمین فسفات ما جی تی پیه، جی تی پی مصرف میشه به جی دی پی و فسفات به اون فسفات اضافه میشه و این تبدیل به این میشه. اما یه چیز ریزی هم اینجا بگم، ملیت وقتی میخواد تبدیل بشه به اگزالو استیتر باید دچار اکسایش بشه، یعنی باید الکترون بده، الکترونش آزاد میشه، NADH مثبت اون الکترون میگیره میشه NADH. اما برعکسش اوگزالو استیت وقتی در واقع میخواد تبدیل بشه به ملیت باید کاهش پیدا کنه، یعنی اوگزالو استیت باید الکترون های NADH رو بگیره و تبدیل بشه به NADH مثبت. این الان براتون مینویسم اونجا. پس دیدیم تبدیل اوگزالو استیت به ملیت نیازمند NADH، حالا برعکسش ملیت به اوگزالو استیت نیازمند NADH. یعنی اینجا NAD مثبت تبدیل میشه به NADH. برای این تبدیل الکترون میخوایم، الکترون رو اکی میگیریم ملیت، پس ملیت اکسایش پیدا میکنه، الکترونش میده به NAD مثبت، NAD مثبت میشه NADH، بعد از اکسایش هم تبدیل میشه به اوگزالو استیت. اینجا هم ببینیم جالبه، این واکنش هم که پایروویت تبدیل میشد به اوگزالو استیت
که توسط آنزیم پایروویت کربوکسیلیز این کار انجام میشد، میگه الان ما میگیم CO2 این در واقع های سی و سه، یعنی CO2 بهش اضافه میشم های سی و سه درست ترش، ولی خب CO2 هم میگن. و این کار هم نیاز به مصرف انرژی ATP داره، نه فسفاتش ها، اینجا انرژیش، اینجا ATP مصرف میشه. و تبدیل اگزالو استیت به پپ که دیدیم اگزالو استیت یک 4 کربونه بود، پپ 3 کربونه است، خب که در واقع اون آنزیم پپسی کی رو نیاز داشت. پپسی کی چی کار میکرد؟ یک کربون دی اکسید رو میکرد بیا، بعد همینه باید فسفات دار میکرد، چون پپ فسفات داره. منبع فسفاتمون هم اینجا جی تی پی بود، جی تی پی میشه جی دی پی و فسفات، و این هم فسفاتش استفاده میکنه و این میشه پپ. بچه ها این مرحله ای که پایروویت در واقع توسط آنزیم پایروویت کربوکسیلیز میشه اگزالو استات، هم نیازمند انرژی ATP هستش، هم نیازمند کوئنزایمی به نام بایوتین. الان براتون بنویسم ببینید این مرحله دقیقا که پایروویت میشه اگزالو استات، این نیازمند هم ATPه، قلمم بیاد، هم نیازمند انرژی ATP هستش، که بشه ADP، هم نیازمند بایوتین هستش، هم بیوتین به عنوان کوفاکتور. کار بایوتین هم اینجا اینه که در واقع وصل میشه با آمینو اسید در واقع لایسین از اون آنزیم در واقع پایروویت کربوکسیلیز، وصل میشه به این لایسینش و در واقع حمل کننده اون CO2 هستش که در واقع اون CO2 رو میخواد اضافه کنه به پایروویت که در واقع بشه به این اگزالو استیت. این رو حملش میکنه، CO2 رو میگیره دستش و در واقع اضافه میکنه به پایروویت تا اگزالو استیت شکل بگیره. اون قسمتی هم که با هم دیدیم ملیت از ماتریکس میتوکاندری خارج میشد و در واقع وارد سیتوپلاسم میشد و تبدیل میشد به اگزالو استیت، اگه شاتلی شکل میگیره، از طریق یه شاتل این کار انجام میشه، از طریق شاتل های ملیت آلفا کیتو گلوتریت و ملیت اسپارتیت شاتل که الان در تش صحبت نکردیم، لازمم نمیدونم. حتی بازی توضیح ریز بدم، حالا دیگه اینجا دیدم عکسش هست. ببینید ملیت اولا که اینجا داخل میتوکنری، اینجا ماتریکسه، نمیشه میتوکنریون، اینجا هم در واقع سایتوپلازم هستش، این هم قشر های داخلی میتوکنریه. خب ملیت که مستقیم میتونه بره از میتوکنری بیرون وارد سیتوپلاسم بشه و تا سیتوپلاسم وارد میتوکنری بشه. اوکی. این یه طریق. اگزالو استیت دیدیم نمیتونه خودش بره بیرون. پس اگزالو استیت باید تبدیل بشه به ملیت و بعد ملیت بره بیرون. این یه روش. یا اگزالو استیت بیاد تبدیل بشه به آسپارتیت. این اگزالو استیت هستش. این ساختار اگزالو استیتی که براتون کشیدم. این هم ساختار آسپارتیت هستش و آسپارتیت هم میتونه وارد سیتوپلاسم بشه، هم از سیتوپلاسم میتونه وارد میتوکاندری بشه. حالا اگه ما آسپارتیت رو داشته باشیم توی سیتوپلاسم، آسپارتیت میتونه تبدیل بشه به اگزالو استیت از طریق حالا این آنزیمی که اینجا نوشته و که تو اسید و آمینو اسید و اینا که خیلی تحتش توضیح نمیدم، و اینجا ما به اگزالو استیت میرسیم. یا از ملیت میتونیم به اگزالو استیت برسیم و از آسپارتیت به اگزالو استیت برسیم. این از این مسئله. پس ببینید خود اگزالو استیت میتونه تبدیل بشه به ملیت و تبدیل بشه به آسپارتیت. اینم حواستون باشه. آسپارتیت هم میتونه تبدیل بشه به اگزالو استیت. ولی اینجا تبدیلی بین آسپارتیت و ملیت نمیبینیم. یعنی اینجا باید اگزالو استیت حتما این واسطه باشه. اما دوستان یه سایکلی هم داریم به نام کوری سایکل که ارتباط بین ماهیچه و لیور رو نشون میده، یا همون کبدو. توی ماهیچه طی فرآیند گلایکولایسیس گلوکوز تبدیل میشه به دوتا پایروویت، که خب میدونیم که توی این فرآیند NAD مثبت رو تبدیلش میکنیم به NADH و همین گلایکولایسیس. بعد تو ماهیچه خب میدونیم تخمیر انجام میشه، ته تخمیرم پایروویت تبدیل میشه به لکتیت
که گفتم اینجا برای اینکه پایروویت تبدیل بشه به لاکتات ما نیاز به الکترون داریم و این NADH میاد اینجا مصرف میشه، الکترونش میده به این پایروویت و پایروویت تبدیل میشه به لکتیت. NADH هم میشه NAD مثبت، این NAD مثبت بالا بازسازی شد. حالا این لکتیت وارد جریان خون میشه تا بره به کبد برسه. به کبد که رسید این واکنش چپکی میشه، لکتیت تبدیل میشه به پایروویت. خب ببین پایروویت الکترون میگرفت میشد لکتیت، پس لکتیت بخواد بشه پایروویت بعد اون الکترون رو پس بده، آنچه که گرفته رو بعد پس بده، پس میده به NAD مثبت و NAD مثبت میشه NADH. حالا پایروویت میتونه توی گلوکون اوجنسیس وارد بشه. دیدیم دیگه چه مدلی تبدیل میشد به اوزال استیت، اوزال استیت ملید، ملید باز اوزال استیت، اوزال استیت هم توسط پپسی کی تبدیل میشد به در واقع پپ. پپ هم که تهش با اون چیزی که گفتم به گلوکوز میرسیدیم. این داره ارتباط این دوتا رو به ما نشون میده که بهش میگیم کوری سایکل. کوری سایکل خیلی موقعی اکسرسایز ورزش انجام میشه، چون وقتی ورزش خیلی زیاد انجام بشه خب لاکتیک اسید زیادی تولید میشه، همون لاکتیک اسید وجود کبد باز دوباره تبدیل میشه به پایروویت، پایروویت هم به گلوکوز که در واقع این گلوکوز برگرده که ما بتونیم استفاده کنیم ازش.